روز شبتون بخیر باشه. در رابطه با تنفس‌ها خیلی سوال می‌پرسین و میگین که اصلا چرا ما باید تنفس آگاهانه بکشیم، تنفس شکمی بکشیم، تنفس داگی شکل بکشیم، مگه تنفس‌های عادیمون چه فرقی می‌کنه و چه تأثیری داره این تنفس‌ها روی سیر زایمانمون. یک اینکه تنفسی که وقتی که شما شروع می‌کنین به تنفس آگاهانه کشیدن، حتما باید دقت کنین که دردتون شروع شده باشه. یعنی از همون درد اولیه شروع نکنین به تنفس کشیدن، به خاطر اینکه تنفس آگاهانه خودش خستگی میاره. اگر زود شروع بشه، اگر به موقع شروع بشه، نه تنها خستگی نمیاره بلکه نتیجه خیلی عالی رو ارمغان میاره. پس اول اینکه زمان شروع درد ما شروع به تنفس آگاهانه نکنیم. پس دردمون رو باید شناسایی کنیم. هر موقع دردمون دردای واقعی زایمان بودن شروع کنیم به تنفس‌های شکمی. تنفس شکمی طوریه که شما از دماغتون دم میگیرین و شکمتون باد میکنه و از طریق دهانتون بازدم رو انجام میدین. در طی بازدم شکمتون به داخل در واقع جمع میکنین که این جمع کردن شکم باعث میشه که اون هوا یا اون دمی که گرفتیم از طریق دهان خارج بشه. حالا من یک کلیپ براتون میذارم که قشنگ مفهوم این قضیه رو بفهمید. پس توی مراحل اولیه زایمان، یعنی توی سیر زایمان، شما نیاز به یک تنفس‌های شکمی دارین، یعنی تنفسی که دم شکمتون باد کنه و بازدم شکمتون رو خالی کنین، یعنی جمع کنین. این باعث میشه سیر زایمانتون کمتر شه، آگاه‌تر نفس بکشین، اکسیژن بهتری به نوزاد جنین برسه و در نتیجه حواستون از روی دردتون رو برداشته بشه. توی مرحله بعد که مرحله انتقالی هست، مرحله 8 سانته، شما واقعا شاید نتونین این تنفس آگاهانه رو بکشین. تنفس شکمی چون اینقدر باز شدیدی داره رحم که شاید اجازه جمع شدن رحم و باز شدن در واقع شکم رو به ما نده. پس اینجا تنفسی که میکشیم تنفس به اصطلاح داگی شکل میگن انجام میدیم. تنفس‌های داگی شکل یا تنفسی که حالا روتین من میگم تنفس هاهی، تنفسی که دیگه شما دهانتون رو نباید ببندین، با دهان باز نفس میکشین. به اصطلاح تنفس‌های سگی شکل یا داگی شکل میگیم که ما اجازه بستن دهان رو نداریم. یا نفس کشیدن که میگیم یعنی این تنفس ها اکسیژن سنگی رو به جنینمون میرسونه، حواسمون هم دوباره پرت میشه و باعث میشه که خب در واقع درد کمتری رو احساس کنیم. تنفس کلا یکی از مهمترین تکنیک های ما همراه برای حواس پرتی. پس اینو خیلی دقت کنید، براش خیلی وقت بذارین. الان که اگه درد ندارین تنفس شکمی رو امتحان کنین، ترای کنین تا بتونین در روز زایمان و در هنگامی که شما درد دارین این تنفس ها رو به نحو احسن انجام بدین. ممنون از اینکه وقت گرانبهاتون رو برای این ویدیو من گذاشتید.